سلام دوستان، امیدوارم هر جا که هستید حالتون خوب باشه. توی این قسمت از آموزش میخوایم با هم دیگه ببینیم که سیکل های TSA به چه صورتی توی نرم افزار اسپن ابزوربشن پیاده سازی میشن. 3 تا حالت ما داریم که یک حالت این هست که شما هیچ هیت اکسچنجری رو استفاده نمی کنید و از جریان های داغ شده که حالا یا با خود بلاک هیت اکسچنجری که خارج از بسترتون توی فلوشیت قرار میدید اون جریان رو داغ کردید، یا اینکه توی سایکل ارگانایزر در واقع تمپرچر اون جریان رو طوری که میخواید تنظیم میکنید و با اون بسترتون رو داغ یا سرد میکنید. 2 تا حالت دیگه هم وجود داره که در واقع هیت اکسچنجر هایی هستن که داخل و یا دور بستر شما به صورت جکت قرار داده میشن و توی این حالات به عنوان مثال توی حالت B شما یک جکتی دور بسترتون هست که باعث افزایش کاهش دما میشه و توی حالت C هم یک مبدل داخل بسترتون هست که در واقع سیالی که داره وارد بسترتون میشه رو داغ یا سرد میکنه. یک مثال میخوایم با هم دیگه حل بکنیم که یک سیکل PTSA هست برای اپلیکیشن هایدروژن پیوریفیکیشن. ابجکتیو هایی که ما توی این مثال داریم میخوایم ببینیم که بعد از چند تا سیکل به حالت سایکلیک استدی استیت میرسه مسئله‌مون. فشار، دما و لودینگ CO2 و CO رو میخوایم بر حسب زمان رسم بکنیم و همچنین پیوریتی و ریکاوری رو برای هایدروژن به دست بیاریم. سیکلی که میخوایم شبیه سازی بکنیم در واقع به این صورت است که ما 120 ثانیه استپ ادزوربشنمون هست که بخشی از محصولمون رو برای استپ کولینگ توی یک مخزن ذخیره میکنیم. بعد از اون 30 ثانیه بسترمون رو دیپرشرایز میکنیم و فشارش رو کاهش میدیم و گازی که از بسترمون خارج میشه رو برای استپ هیتینگ ذخیره میکنیم و بعد از اون 30 ثانیه وارد مرحله بلو داون میکنیم بستر رو و فشار اون رو تا اتمسفر پایین میاریم و بعد از اون هم استپ هیتینگ رو داریم که با همون گازی که ذخیره کرده بودیم گاز رو وارد بستر میکنیم و مبدل های توی بستر شروع میکنن به گرم کردن گاز و گاز هم دما رو انتقال میده به دانه ها و باعث احیای دانه های جاذب میشه. بعد از اون هم 120 ثانیه استپ کولینگ رو داریم که باز با آبی که در واقع توی مبدل داخل بستر ما جریان داره اون آب خنک کننده بستر ما به دمای محیط برسه و در انتها هم استپ ریپرشرایزیشن رو داریم که همزمان با اون مبدل حرارتی ما هم هنوز توی بستر داره به کار خودش ادامه میده و با همون کولینگ واتری که توی هیت اکسچنجر ما جریان داره باعث خنک شدن بستر ما میشه. مشخصات فید ما به این صورت هست: دمای 303 کلوین، فشار 22.13 بار، مولار فلو ریت 0.0255 کیلو مول به ثانیه، مول فرکشن CO، CO2 و هیدروژن هم به صورت 7 صدم، 18 صدم و 75 صدم هست توی خوراک. فرضیات مدل به این صورت تعریف شده که ضریب دیسپرژن رو ما در نظر گرفتیم توی مدل و مقدار اون رو به نرم افزار میگیم که توی هر لحظه حدس بزنه. افت فشار با معادله ارگن محاسبه میشه. مدل کینتیک ما بستر رو لامپ فرض میکنه و یک ضریب MTC ثابت به صورت ورودی میخوایم به نرم افزار بدیم. مدل تعادلی اکستندد لانگ موئر نوع 3 هست که بر حسب پارشیال پرشر ضرایب اون تعریف شدن و همچنین فرضیات انرژی بالانس ما همونطور که انتظار میره به صورت نان آیزوترمال هست و بستر ما به صورت آدیاباتیک کار میکنه و کانداکشن رو هم توی فاز گاز و هم توی سالید در نظر گرفتیم. خب مشخصات بستر و جاذب به این صورت هست: بستر ما 35 صدم متر، طول و 5.2 سانتی متر قطر داره. اپسیلون های بستر و دانه به این صورت هستن: 746 کیلوگرم بر متر مکعب. ما چگالی بالک داریم برای جاذبمون. شعاع جاذب 0.157 سانتی متر هست و جاذب ما یک کره آیدیال در نظر گرفته شده. خب هیت کپاسیتی جامد رو اینجا داریم CPS و هیت کپاسیتی فاز جذب شده رو اینجا برای CO، CO2 و هیدروژن به صورت کانستنت اعدادش رو داریم. همچنین گرمای جذب رو برای هر جزء اینجا تعریف کردیم و ضرایب کانداکتیویتی هم برای فاز گاز و هم برای جامد به این صورت اعدادش اینجا گزارش شده.
مبدلی که داخل بستر داریم پارامتراش به این صورت تعریف شده. در واقع یک نسبت سطح ویژه لوله ها به حجم بستر داره که به صورت 35.5 با واحد 1 بر روی متر تعریف شده و همچنین سطح مقطع 5 در 10⁻⁵ متر مربع. محیط جانبی مبدل به صورت 75,000 متر تقریبا تعریف شده و 2 تا ضریب انتقال حرارت برای کولینگ واتر و بخاری که توی مبدل ما استفاده میکنیم داریم که اینها رو به این صورت ما وارد نرم افزار میکنیم و در نهایت توی استپ های هیتینگ و کولینگ اعدادشون رو قرار مطابق با نیازمون تعریف بکنیم. مشخصات کولینگ واتر و بخاری هم که توی هیت اکسچنجرمون استفاده میشه به این صورت اینجا تعریف شده. مس فلو ریت کولینگ واترمون به صورت 1 کیلوگرم بر ثانیه، سی پی اون به صورت 4.19 کیلوژول به کیلوگرم کلوین و دمای ورودی اون هم 25 سانتیگراد تعریف شده. مس فلو ریت بخار ورودی 1/10 کیلوگرم به ثانیه، سی پی اون 1.86 کیلوژول به کیلوگرم کلوین و دمای ورودی اون هم 350 سانتیگراد تعریف شده و لامدا هم که گرمای میعان بخار ما هست به صورت 2500 کیلوژول به کیلوگرم توی مسئله ما تعریف میشه. ذرایع به انتقال جرم و همینطور ذرایع به نفوذ مولکولی هم اینجا با واحدهای سانتی متر مربع به ثانیه و همینطور 1 بر روی ثانیه برای MTC به صورت کانستانت وارد نرم افزار میکنیم. خب ذرایع به آیزوترم اکستندد لاین موئر نوع 3 ما هم برای اجزا به این صورت تعریف شده. مدل ما 4 تا IP داره که اعداد اون برای هر کامپوننت توی این جدول گزارش شده. خب یک فایل جدید اصلا باز میکنیم و این فایل رو به اسم TSA Internal Heat Exchanger سیو میکنیم. از قسمت کامپوننت لیست مجددا مثل قبل میایم و کامپوننت ها رو تعریف میکنیم. توی این مسئله 3 تا کامپوننت هیدروژن و CO2 و CO رو داریم. اینو میزنیم به مرحله بعد و اینکه اینجا به دلیل اینکه فشار مسئله ما خیلی بالا هست و یه چیز حدود 22 بار هست باید پراپرتی متد پنگ رابینسون رو انتخاب بکنیم و نمیتونیم که سیستم رو آیدیال فرض بکنیم. نکست میزنیم و اینجا هم ذرایع رو میگیم که حساب بکنم و میتونیم این پنجره رو ببندیم. خب حالا کامپوننت ها رو توی لیست دیفالت اضافه میکنیم و میتونیم اینجا جریان فیدمون رو تعریف بکنیم. یک والو هم باید برای جریان فید در نظر بگیریم که اسمش رو فید والو میذاریم. خب مشخصات فید رو اینجا تعریف میکنیم. 700 کربن مونوکسید و 18 صدم کربن دی اکسید و 75 صدم هم هیدروژن داره. 22.13 بار فشار هست و دما هم 303 کلوین. فلو ریت رو اینجا تعریف نمی کنیم چرا که میخوایم توی والو در واقع بهش عدد بدیم. والو رو با حالت اکتیو اسپسیفیکیشن 3 باز میکنیم و فلو ریت رو روی کیلو مول به ساعت میذاریم و عدد 0.0255 رو به عنوان فلو ریت وارد میکنیم. خب به این صورت این دوتا تعریف میشه. اینجا باید بستر جذب رو تعریف بکنیم به همراه یک void پایین بستر و همچنین یک void بالای بستر. اینها رو به این صورت رینیم میکنیم و میتونیم که یک جریان پروداکت هم اینجا تعریف بکنیم. همینطور یک والو برای جریان پروداکت. خب اینها رو با یک گس متریال کانکشن میتونیم به همدیگه متصل بکنیم و اینها رو یک دور الاین بکنیم.
خب مشخصات والوی که برای پروداکت داریم هم به صورت اکتیو اسپسیفیکیشن 1 هست توی حالت اولیه. همچنین جریان پروداکت ما به صورت هیدروژن خالص فرض میشه مقادیر ریورسش. فشار پروداکت رو هم 22 بار میتونیم در نظر بگیریم و دمای 303 کلوین. خب حالا باید بستر جذبمون رو تعریف بکنیم به همراه وید پایین بستر. میتونیم از مشخصات فید برای وید پایین بستر استفاده بکنیم. به این صورت که اینها رو اینجا پیست میکنیم و فقط فشارش رو باید یک مقداری کمتر در نظر بگیریم تا گرادیان فشار رعایت بشه. برای وید بالای بستر هم میتونیم که هیدروژن خالص رو در نظر بگیریم و دما هم به همون صورت، ولی فشار رو باز یک مقدار کمتر در نظر بگیریم تا گرادیان فشار رعایت بشه توی فلوشیت. بستر جذب رو باز میکنیم. خب اینجا میتونیم نوع هیت اکسچنجری که داریم رو تعریف بکنیم. همونطور که میبینید الان این قسمت اسپسیفای خاموش هست و شما نمیتونید مقادیری رو وارد بکنید چرا که اینجا هیت اکسچنجری تعریف نشده. ولی به عنوان مثال توی این مسئله ما یک هیت اکسچنجر داخلی داشتیم که با 2 فاز بخار و آب کار میکرد و اگر اون گزینه رو انتخاب بکنیم میبینید که گزینه اسپسیفای اینجا برای ما باز میشه و میتونیم اون رو بزنیم و مشخصاتی که مربوط به سیال‌های این هیت اکسچنجر هست رو اینجا تعریف بکنیم. به عنوان مثال یک سری مشخصات اینجا برای کولینگ واتر تعریف میشه و همچنین یک سری مشخصات هم برای بخار و اونها رو همونطور که مسئله بهمون داده میتونیم اینجا وارد بکنیم. فلو ریت کولینگ واتر 1 کیلوگرم بر ثانیه هست. هیت کپاسیتی کولینگ واتر هم همین عدد تعریف شده بود. دمای ورودی کولینگ واتر هم همین عدد تعریف شده بود. مس فلو ریت بخار 0.1 کیلوگرم به ثانیه تعریف شده و هیت کپاسیتی بخار هم به همین صورت. دمای ورودی بخار 350 سانتیگراد و لامدا هم که در واقع گرمای میعان بخار هست به همین صورت تعریف شده بود. بنابراین مشخصات سیال‌های هیت اکسچنجر رو به این صورت ما تعریف کردیم. بستر رو باز می‌کنیم و اینجا اطلاعات مربوط به بستر رو که با هم توی اسلایدها مرور کردیم به صورت یک فایل از پیش آماده شده به نرم افزار میدیم. خب اطلاعات اینجا چون یک مقداری زیاد بوده میبینید که سرعت لود کردن یه ذره پایین اومده ولی همه اطلاعات رو لود میکنه برای ما. اینجا یک دور میتونیم با هم اطلاعات رو مشاهده بکنیم. میبینیم که به درستی همه اطلاعات بستر لود شدن. فرضیات بستر ما هم به همین صورت وارد شدن. توی قسمت پریست و اینیشیالز فقط باید مقادیر اولیه برای بسترمون رو تعریف بکنیم که همون هیدروژن خالص در نظر میگیریم. یعنی اینکه بستر ما در حالت اولیه کاملا فرش هست و میتونیم که این رو ببندیم و یک دور بستر رو اینیشیالایز بکنیم. خب تا اینجا میبینید که مسئله ما به درستی تعریف شده و اینجا وضعیت کامپلیت رو هم داره نشون میده. خب در ادامه ما باید اینجا یک جریان ویست تعریف بکنیم و همچنین یک شیر برای جریان ویست که این هم به اسم ویست والو اضافه میکنیم. این جریان ویست توی قسمت بلو داون و همچنین هیتینگ و کولینگ قراره که استفاده بشه. خب اینجا با نگه داشتن کلیک موس میتونیم که یک جریان بگیریم به سمت ویست اون رو ببریم و به این صورت اون رو وصل بکنیم. کامپوزیشن ریورس ویست رو هم به صورت هیدروژن خالص در نظر میگیریم و فشار ویست رو هم توی این مسئله 0.9 بار در نظر گرفتیم. والو ویست رو هم باز میکنیم و حالت اولیش رو 0 قرار میدیم چرا که توی استپ اولمون والو ویست بسته هست. خب حالا میتونیم یک مقدار جریان پروداکتمون رو بالاتر ببریم.
و اینجا اینتراکشن هامون رو تعریف بکنیم که این دوتا اینتراکشن در واقع قرار نقش مخازنی رو برای ما بازی بکنن که قرار گازهای هیتینگ و کولینگ رو توشون در واقع ذخیره بکنیم. اینجا اسم این اینتراکشن رو میذاریم هیتینگ فلوید و اسم این رو هم میتونیم بذاریم کولینگ فلوید. و دوتا والو هم گفتیم که برای ورودی اینتراکشن ها نیاز داریم ولی برای خروجی اونها نیازی به والو نداریم. بنابراین این میشه heating fluid valve و این هم میشه والو مربوط به cooling fluid. خب اینها رو مقداری پایین تر میارم من و میتونیم که اینها رو با یک gas material connection به هم متصل بکنیم. خب یک مقداری این جریان ها رو باز سلکت میکنیم و بالا میبریم و اینجا میتونیم که والو مربوط به کولینگ فلوید رو هم جریانش رو بست بکنیم. خب به این صورت جریان های ما تعریف میشن. خب توی استپ اول که ما جذب رو داشتیم والو مربوط به کولینگ فلویدمون اینجا باز بود. بنابراین این رو روی عدد 3 میذاریم و دبی اون هم 10% دبی خوراک بود. بنابراین به این صورت تعریفش میکنیم. ولی والو هیتینگ فلوید ما کاملا بسته بود. حالا اینجا متغیرهای مربوط به اینتراکشن ها رو تعریف میکنیم. خب کولینگ فلوید ما یک مخزنی هست که فشار اولیش 10 بار هست و ایکس فکش رو هم عدد 100 میدیم چرا که قصد ما افزایش یا کاهش فشار این مخزن نیست و صرفا میخوایم ازش به عنوان کولینگ بسترمون استفاده بکنیم. کامپوزیشنش رو هم میتونیم همون هیدروژن خالص در نظر بگیریم. برای هیتینگ فلویدمون هم به همین صورت میتونیم که فشار 5 بار رو در نظر بگیریم و ایکس فک 100 مثلا. کسر مولی ها هم به همون صورت. خب ما اینها رو تعریف کردیم و می‌بینید که با اینکه ما همه مشخصات رو وارد فلوشیت کردیم هنوز اینجا داریم علامت under specification رو می‌بینیم. در واقع میگه که مسئله ما به اندازه 3 تا متغیر under specified هست و خب این در واقع برای اینه که ما هنوز سایکل ارگانایزر رو به شبیه ساز اضافه نکردیم و اگر سایکل ارگانایزر رو اضافه بکنیم اون 3 تا متغیر هم تعریف میشن و در واقع مشکل under specification ما حل میشه. خب بنابراین از قسمت تولز میریم و سایکل ارگانایزر رو اضافه میکنیم. این رو میتونیم سیکل TSA به اضافه internal heat exchanger تعریف بکنیم. خب استپ اول میشه ابزوربشن و کولینگ سوپلای که 120 ثانیه بود. توی قسمت منیپولیتد باید مشخصات مربوط به والو ها و پارامترهای مورد نیاز رو تعریف بکنیم. اینجا اول اکتیو اسپسیفیکیشن مربوط به والو ها رو اضافه میکنیم. و همینطور برای والو کولینگ فلویدمون در والو ویست. خب اینها میبینیم که به صورت کامل تعریف شدن. حالا اینجا برای والو هایی که روی حالت 3 هستن میدونیم که میخوایم یک فلو ریت هم تعریف بشه. بنابراین والو مربوط به کولینگ فلوید رو میاریم و فلو ریتش رو تعریف میکنیم. برای والو فید هم به همین صورت. خب علاوه بر اینها ما 2 تا ضریب انتقال حرارت هم برای سیال‌های هیت اکسچنجرمون داشتیم که میخوایم توی هر استپ اونها رو تعریف بکنیم و متناسب با نیازمون اعداد اونها رو تغییر بدیم. میتونیم از همین قسمت مشخصات مربوط به بد اینجا یو مربوط به کولینگ واتر و یو مربوط به استیم رو اضافه بکنیم. خب استپ اول ما اینجا
کارش تموم میشه و میتونیم استپ دوم رو اضافه بکنیم. توی استپ دوم ما میخوایم دیپرشرایزیشن انجام بدیم روی بستر و همینطور هیتینگ سوپلای داشته باشیم و گاز برای هیتینگ ذخیره بکنیم. این استپ هم 30 ثانیه هست و اینجا میتونیم که والو ها رو تنظیم بکنیم. اینجا والو مربوط به کولینگ فلوید رو میبندیم چرا که میخوایم فقط گاز هیتینگ ذخیره بکنیم. در واقع توی این استپ ما میخوایم از بالای بستر فشار رو کاهش بدیم و گازی هم که ذخیره میشه رو توی این مخزن هیتینگ فلویدمون ذخیره بکنیم. بنابراین چون بحث کاهش فشار هست این رو با CV باز میکنیم والوش رو و یک CV هم اینجا باید برای اون تعریف بکنیم. بقیه والو ها رو هم باید ببندیم چرا که کاری نداریم باهاش. همینطور والو فیت رو هم باید ببندیم. خب CV مربوط به این والو رو هم با همون ابزار CV استیمیتور تخمین میزنیم. توی شیت دوم این اکسل شیت میریم. 30 ثانیه بود استپ ما، 303 درجه کلوین میذاریم. دمای گاز رو میتونیم حجم افکتیو بستر رو یا اینجا مشخصاتش رو بدیم یا اینکه از همون روشی که گفتیم با استفاده از اینتراکشن هامون حجم رو در واقع به دست بیاریم. اینجا اگر گزینه استیمیت نوشنال والیوم رو بزنیم میبینید که حجم رو تخمین میزنه. میتونیم این کار رو برای این اینتراکشن هم انجام بدیم و حجمی که در واقع اینجا به ما میده همون حجم بسترمون هست که این رو کپی میکنیم و اینجا پیستش میکنیم. خب بستر ما توی این استپ 22 بار فشارش هست و میخوایم که فشارش رو به 14 بار مثلا کاهش بدیم و فشار اکسترنالمون هم که میشه فشار اینتراکشنمون 5 بار در نظر گرفته شده. بنابراین حدوداً CV مثلا 5E-7 رو میتونیم اینجا به عنوان CV استیمیتدمون قرار بدیم و بعد اگر نیاز بود میتونیم اون رو تیون بکنیم. خب اینجا ضرایب انتقال حرارت رو هم لازم نیست تغییری بدیم چرا که هنوز توی این استپ هم ما داریم گاز رو ذخیره میکنیم و خبری از انتقال حرارت درون بسترمون نیست. بنابراین اینجا استپ بعدی رو تعریف میکنیم. خب این استپ هم بلو داون هست و 30 ثانیه هست و باید در واقع با CV انجام بشه. بنابراین والو ویستمون رو روی حالت CV میذاریم و یک CV هم براش تعریف میکنیم و باید والو مربوط به ذخیره هیتینگ فلوید رو هم ببندیم. خب مجددا CV این والو رو با همین CV استیمیتور تنظیم میکنیم. خب اینجا فشار بستر ما 14 بار هست و میخواد روی فشار 9 بیفته و برای جریان ویستمون هم که این کاهش فشار رو انجام میده ما فشار 9 رو داریم و اینجا باید این رو یک مقدار عدد بزرگتری قرار بدیم تا بتونه برای ما یک CV رو حدس بزنه چرا که هیچ وقت این دوتا عدد با هم دیگه برابر نمیشن. خب اینجا CV 1E-5 رو مجددا با عنوان مقدار استیمیت شده برای این والو در نظر میگیریم. خب بقیه موارد هم که درست هستن و بنابراین میتونیم استپ بعدی رو تعریف بکنیم. خب این استپ هیتینگ هست و توی 30 ثانیه انجام میشه و بنابراین اینجا باید والو ویست رو به صورت فولی اوپن باز بکنیم. همینطور چون قرار هیتینگ انجام بشه مقدار ضریب انتقال حرارت مربوط به بخار رو اینجا بر حسب وات متر 2 کلوین تعریف میکنیم و عددش رو 150 قرار میدیم. خب بقیه والو ها هم به همین صورت میمونن، فقط ما توی اینتراکشن میریم و اینجا استپ 2 رو با استپ 4 کانکت میکنیم. این به این معنی هست که ما در واقع گازی که توی استپ 2 داریم ذخیره میکنیم توی اینتراکشن توی استپ 4 قراره ازش استفاده بشه و این ارتباط رو اینجا در واقع تعریفش کردیم. مجددا اینجا به این قسمت برمیگردیم و استپ 5 رو تعریف میکنیم. استپ 5 هم کولینگ بود و توی باز 30 ثانیه انجام میشد. ببینید وقتی اینجا شما اون اینتراکشن رو تعریف میکنید حتی اگر تایمش رو هم نداده باشید خودش تایم رو میاد با اون استپ مورد نظرتون کنترل میکنه. بنابراین اینجا هم که کولینگ داریم مهم نیست که حالا چه تایمی بهش بدیم چون کولینگمون هم قراره با استپ 1 در واقع اینتراکشن داشته باشه. فقط کافیه که ما مقادیر منیپولیتدش رو چک بکنیم و اینجا در واقع برای ضریب انتقال حرارت
کولینگ واتر باید مقدار 4000 رو تعریف بکنیم و ضریب انتقال حرارت بخار رو هم میتونیم همون مقدار اولیش قرار بدیم. خب با بقیه اعداد کاری نداریم. والو ویست باز مجددا مثل قبل باز میمونه اینجا و میتونیم که اینتراکشنش رو هم اینجا تعریف بکنیم که میشه استپ 1 با استپ 5 و بیایم اینجا و استپ آخرمون رو هم تعریف بکنیم که استپ ریپرشرایزیشن و کولینگ هست. توی استپ 6 همونطور که گفته شد ما قراره که بستر رو با فیدمون ریپرشرایز بکنیم. بنابراین فید رو به صورت والو CV باز میکنیم. یک CV هم اینجا براش تعریف میکنیم و والو ویست رو هم میبندیم. حالا توی این استپ تو همون حالتی که ما داریم گاز رو از فید وارد بستر میکنیم که پرشرایز بشه، اون کولینگ واتر ما هم توی هیت اکسچنجر داخل بستر داره کارش رو انجام میده و هنوز داره باعث خنکسازی بیشتر بسترمون میشه. بنابراین به خاطر همینه که ما گفتیم که ریپرشرایزیشن و کولینگ با هم دیگه انجام میشن. خب اینجا CV مربوط به این والو رو هم میتونیم استیمیت بکنیم. خب اینجا میخوایم که ما از 0.9 بار فشار گازمون رو به مثلا 21.9 بار برسونیم. حالا 22 بار نذاشتیم که خیلی هم اوور پرشرایز نشه مثلا و فشار فیدمون هم 22 بار هست. بنابراین عدد 4E-6 رو میتونیم برای این CV در نظر بگیریم. خب اینجا همه مقادیر به درستی تعریف شدن و میتونیم که سایکلمون رو جنریت بکنیم. توی سایکل آپشنز میریم و ماکسیموم سایکل رو 40 میذاریم. همینطور سایکلیک استدی استیت تست رو هم 5E-4 در نظر میگیریم. خب اینجا پلات هایی که مد نظرمون هست رو اضافه میکنیم. مثلا پرشر بر حسب تایم رو میخوایم که میتونیم فشار مثلا 2 تا نقطه بستر یا 3 تا نقطه رو اینجا در نظر بگیریم. مثلا فشار نقطه اول رو، همینطور نقطه 10 و نقطه 20 بستر. پلات دیگه ای که مد نظر ما هست پلات تمپریچر هست بر حسب زمان که اون هم میتونیم 3 تا نقطه توی بسترمون انتخاب بکنیم و اونها رو رسم بکنیم. و پلات دیگه میتونه لودینگ اجزا باشه و مقادیر لودینگ رو هم اینجا مثلا برای CO2 و CO داشته باشیم. حالا پلات های خیلی زیادتری میتونید شما رسم بکنید توی مسئله، مثلا CO2 در طول بستر و یا پلات های دیگه. خب اینها رو ما توی خیلی از آموزش ها با هم دیگه بررسی کردیم و اینجا رسم اونها رو به خودتون واگذار میکنیم، چرا که رسم و تحلیل اونها چیز جدیدی برای شما نداره و به راحتی میتونید از پسشون بر بیاید. و اگر هم هنوز تسلط کافی برای رسم این نمودارها ندارید، حتما میتونید آموزش سیمپل فلو شیت رو مجددا مشاهده بکنید و اونجا ما عمده نمودارهای مختلفی که شما میتونید رسم و تحلیل بکنید برای مسائلتون رو با همدیگه بررسی کرده بودیم. خب اینجا میبینید که بستر ما هنوز توی حالت اینیشیالش قرار نداره و اعداد همه روی اعداد دیفالت هستن و این به این دلیله که ما یک دور اینجا باید فلوشیتمون رو چکن اینیشیال بکنیم و همینطور بعدش گزینه اینیشیالیزیشن رو بزنیم تا فلوشیت ما به حالت اینیشیال در بیاد. همینطور با زدن گزینه چکن اینیشیال که زدیم، وید های بستر هم اینیشیال شدن. بنابراین الان مسئله ما توی حالت فرش بدش قرار داره و میتونیم یک سنپ شات با اسم فرش بد هم از اون بگیریم و مسئله رو سیو بکنیم. خب میتونیم که یک ران داینامیک از برنامه داشته باشیم. خب همونطور که میبینید یک سری مشکلات عددی ما توی قسمت بلو داون داشتیم
که اینها رو ما باید ببینیم که توی سیکل های آخر برنامه آیا باقی میمونن یا اینکه رفع میشن و یا به صورت کلی روی خطای عددی ما چه تأثیری میذارن. ولی بقیه استپ ها بدون مشکل دارن اجرا میشن. معمولا مشکلی که شما توی استپ بلو داون توی ابتدای استپ میبینید به این صورت پیش میاد. میتونه دلایل مختلفی داشته باشه، مثلا عدد CV که تنظیم کردید و یا فرضایی که توی مسئله‌تون در نظر گرفتید. با تغییر دادن اینها میتونید که این مشکل رو هم برطرف بکنید. ولی خب اگر به صورت کلی توی سیکل‌های پایانی این مشکل برطرف بشه و روی روند حل مسئله شما تأثیری نذاره، میتونید که ازش چشم پوشی بکنید. خب میبینیم که بعد از گذشت 21 سیکل تقریبا مشکل عددی ما هم حل شده و دیگه به اون مشکل عددی نمیخوریم. خطای عددی ما به 1E-3 رسیده از لحاظ جرمی و الان توی اوردر -4 اومد. این نشون میده که رفته رفته داریم به کرایتریایی که تعیین کرده بودیم نزدیک میشیم. توی این مسئله مقدار سیکلی که ما نیاز داشتیم تا به جواب استدی استیت برسیم نسبت به مسائل پیش بالاتر بود و علت این رو باید توی نمودارها با همدیگه بررسی بکنیم. خب اینجا در واقع مسئله ما به حالت استدی استیت رسیده و خطا هم میبینیم که زیر کرایتریایی هست که تعریف کرده بودیم و استپ آخر رو هم ببینیم مشکلی از لحاظ عددی مشاهده نمیشه و بعد از گذشت 29 تا سیکل مسئله ما در واقع کانورج کرده. خب پلات ها رو با هم دیگه یک بررسی میکنیم. به عنوان مثال پلات فشار رو من اینجا میارم و اینجا گزینه زوم فول رو میذارم که میبینید هر 29 تا سیکل رو برای ما رسم کرده، ولی خب ما سیکل آخر رو میخوایم. میتونیم این رو برای سیکل آخر رسم بکنیم که میشه در واقع 10,080 تا مقدار 10,440. خب اینجا باید یک مقدار گریت ها رو بزرگتر بکنیم که بتونه دقیقاً از عددی که ما میخوایم برای ما ترسیم رو انجام بده. خب میبینیم که در واقع توی استپ ادزورپشن ما فشارمون ثابت هست و با یک CV تنظیم کرده بودیم که فشار بستر ما تا مقدار 12 بار کاهش پیدا بکنه که در واقع اون کاهش فشار هم به درستی انجام شده و گازی که توی کاهش فشار ما از بسترمون خارج میشد رو توی یک مخزن ذخیره کرده بودیم و بعد از اون یک استپ بلو داون داشتیم که کاهش فشارش به درستی انجام شده و در نهایت استپ هیتینگ و همینطور کولینگ رو داشتیم که توی همون فشار پایین انجام میشد و یک استپ پرشرایزیشن داشتیم که البته هیت اکسچنجر ما هنوز توی بستر داشت کار میکرد و همزمان باعث کولینگ بستر هم میشد و اینجا بستر ما به درستی پرشرایز میشه تا برای استپ جذب مرحله بعدش آماده بشه. بنابراین نمودار فشار ما کاملا داره روند مطلوب ما رو طی میکنه. این رو میبندیم و نمودار دما رو هم با هم یک بررسی میکنیم. خب نمودار دما رو هم میتونیم برای کل سیکل ها در واقع اینجا داشته باشیم یا اینکه بیایم فقط برای سیکل آخر اون رو رسم بکنیم. خب اینا رو میتونیم توی یک محور رسم بکنیم
همونطور که میبینید ما اینجا برای نقاط 10 و 20 افزایش دمایی توی مرحله جذب نداشتیم، ولی برای نقطه اول بسترمون چون که مقدار بیشتری آلاینده اونجا جذب شده و گرمای جذب باعث افزایش دما میشه، مقداری افزایش دما داریم. بعد از استپ جذب به دلیل کاهش فشاری که توی استپ های 2 و 3 که ذخیره گاز هیتینگ و بلو داون بودن داشتیم، اینجا یک کاهش دمایی رو مشاهده میکنیم و بعد ما یک استپ هیتینگ داشتیم که باعث شده دمای بستر ما تقریبا تا 360 کلوین بالا بره و همینطور بعد از اون استپ هیتینگ یک استپ کولینگ داشتیم که دمای بستر رو مجددا تا دمای مرحله جذب پایین آورده و توی این قسمت آخر هم میبینیم که یک مقدار خیلی ناچیزی دما در واقع به خاطر استپ پرشرایزیشن در واقع بالا رفته و مجددا به دلیل اینکه خب داره این کار با گاز فید انجام میشه سریعا به دمای فید دوباره رسیده. بنابراین نمودار دمای ما هم روند معقول و منطقی که مورد نظر ما هست رو داره طی میکنه. نمودار لودینگ رو هم با هم دیگه چک میکنیم. میتونیم که اینجا در واقع لودینگ رو برای هر 29 تا سیکلمون مشاهده بکنیم. خطای آبی برای لودینگ کربن دی اکسید هستند و خط سبز برای لودینگ CO یا کربن مونوکسید. لودینگ کربن مونوکسید ما در واقع میشه گفت خیلی زودتر از لودینگ CO2 به مقدار استدی استیتش کانورج میکنه، ولی لودینگ CO2 ما یک روند طولانی تری رو طی میکنه و به همین علت هم بوده که مسئله ما نتونسته زود به جواب استدی استیت برسه و خب یکی از دلایل این میتونه این باشه که جاذبه ما با این شرایط عملیاتی نمیتونسته که خوب CO2 رو در واقع احیا بکنه و همینطور که میبینید ما یک تجمعی رو اینجا توی جاذبمون توی هر سیکل داشتیم و این تجمع جمع میشه و رفته رفته تا اینکه لودینگ ما در نهایت به یک مقدار پایایی برسه. خب حالا این رو برای سیکل آخر هم رسمش میکنیم. خب توی استپ جذب میبینید که هم CO و هم CO2 جفتشون لودینگشون افزایش پیدا میکنه و بعد ما مراحل کاهش فشار رو داریم، هم توی استپ ذخیره گاز هیتینگ و هم توی استپ بلو داون که لودینگ هر دو تا آلاینده کاهش پیدا میکنه و بعد توی استپ هیتینگ میبینیم که گاز CO2 ما اینجا نتونسته خیلی خوب دفع بشه از جاذب که در واقع علت تجمع گاز CO2 توی بستر هم همین هست، ولی گاز CO ما میبینیم که به طرز خیلی خوبی احیا شده. بنابراین ما نتیجه میگیریم که سیکل ما نیاز داره که یا با کاهش فشار بیشتر و یا با افزایش دمای بیشتر گاز CO2 رو بهتر احیا بکنه و برای بهبود این سیکل میتونیم از یکی از این دوتا فاکتور و یا جفتشون استفاده بکنیم و در نهایت توی استپ پرشرایزیشن هم به دلیل اینکه ما داریم با گاز فید این کار رو انجام میدیم و توی اون CO و CO2 وجود داره مقداری لودینگ هر دو بالا رفته. بنابراین نمودار لودینگ هم روند مورد انتظار ما رو طی میکنه و با بررسی این نمودارها با هم دیگه ما تونستیم که به درک خوبی از اتفاقاتی که توی بستر ما افتاده برسیم. خب میتونیم که پیوریتی هیدروژن رو هم اینجا از قسمت ریپورت مثل کاری که توی مثالهای قبلی انجام داده بودیم در واقع بخونیم. می‌بینید که اینجا سایکل اوریج کامپوزیشن فوروارد ما 99.7% هست و خب این با اینکه پیوریتی خیلی بالایی هست ولی برای کاربرد هیدروژن پیوریفیکیشن مقدار کمی فاصله داره که معمولا مقدارهای 99.9 و یا کمی بیشتر هست و علت این موضوع هم دقیقاً به همون عملکرد احیای بستر ما برمیگرده.
برای محاسبه ریکاوری هیدروژن هم میتونیم که هیدروژنی که توی پروداکت داشتیم رو به هیدروژنی که با جریان فید وارد بسترمون کردیم تقسیم بکنیم و ریکاوری هیدروژن رو به دست بیاریم. فقط باید این موضوع رو مد نظر قرار بدید که توی این مسئله ما برای پرشرایز کردن بسترمون هم از فید استفاده کرده بودیم. بنابراین باید مطابق اون چیزی که توی مثال‌های قبل با هم بررسی کردیم از قسمت ریپورت شما بیاید و استریم ریپورت رو بزنید و مقدار هیدروژنی که برای فید دارید رو توی 2 تا قسمت تفکیک بکنید و اون وقت مقداری که توی استپ ادزورپشن دارید هیدروژن وارد بستر میکنید، اون مقداری هست که توی مخرج کسر ریکاوری استفاده میکنید و مقدار فیدی که توی استپ پرشرایزیشن استفاده میکنید مقداری هست که توی صورت کسر ریکاوری اون رو از محصولتون کم میکنید. پس محاسبه ریکاوری رو به خودتون واگذار میکنیم و میتونید به این صورت اون رو انجام بدید. خب همونطور که ابتدای جلسه گفتیم ما میتونستیم که این سیکل رو در واقع با جریان گاز داغ شده هم انجام بدیم و بنابراین به عنوان تمرین شما بیاید این مسئله هیدروژن پیوریفیکیشن رو در حالتی حل بکنید که برای هیتینگ بستر از یک جریان جداگانه استفاده بکنید که اون رو در واقع با دمای بالا وارد بستر میکنید و برای کولینگ بستر هم به همین صورت با یک جریان جداگانه که در دمای محیط وارد بستر ما میشه بستر رو به دمای محیط برسونید. حالا میتونید این کار رو هم با گرفتن یک شاخه ای از پروداکت انجام بدید و یا اینکه جریان ها رو به صورت جدا تعریف کنید و بعداً توی فرمول ریکاوری فقط باید این موضوع رو مد نظر قرار بدید. در نهایت پیوریتی و ریکاوری هیدروژنی که به دست میارید رو با پیوریتی و ریکاوری هیدروژن این مسئله مقایسه و تحلیل بکنید. خب توی این قسمت از آموزش ما یک سیکل PTSA رو با هم دیگه بررسی کردیم که 6 تا استپ داشت و برای کولینگ و هیتینگ بستر از یک معدل حرارتی 2 فاز در داخل بستر استفاده شده بود که شامل 2 تا سیال بخار و کولینگ واتر میشد که مشخصات این سیال ها رو ما توی قسمت کانفیگوریشن بسترمون وارد کردیم. همچنین مشخصات مربوط به خود هیت اکسچنجر رو هم توی قسمت اسپسیفای بستر وارد کردیم. گازی که برای هیتینگ و کولینگ نیاز بود وارد بستر بکنیم رو هم از محصولمون جدا کردیم و توی مخزن‌هایی ذخیره کردیم تا توی استپ‌های هیتینگ و کولینگ ازش استفاده بکنیم. نمودارهای لودینگ، دما و فشار رو هم با هم دیگه بررسی کردیم و متوجه شدیم که سیکل ما به چه صورتی کار میکنه و چطوری میشه اون رو بهبودش داد. توی آموزش‌های آینده با هم دیگه حالت‌های دیگه از پیاده سازی سیکل‌های TSA و PTSA رو در ادسیم بررسی خواهیم کرد.